از نعمت سواد محروم نماند. عمیقاً از اینا سپاسگزاری میکنم. از مراکز آموزشی انگلیسی که در این اواخر دست ما را گرفتن و ما کسانی را تانستیم معرفی بکنم، از همه این مدیر صاحبای بزرگوار من عمیقاً سپاسگزاری میکنم. به تنهایی دو شخص در شخص 100 نفری که در نهاد خیری مهربانی جمع شدن، اینها به تنهایی نمیتوانند مشکلات اساسی و عمیق در داخل جامعه ما رخ نکرده است این مشکلات را بتونه حل بکنند. ما در کنار هم با مدیرمان، با رئیسمان، با خان ما، با حاجی ما، با انجمن ما، با همه کسایی میتونیم لیست به لیست هم بریم و این چالش ها و مشکلات در داخل جامعه حل و فصل بکنیم و الا برای یک شخص مقدور نیست. از عاجز حمید فولادی بابت امروز که این سالون فوق‌العاده خوب را در اختیار نهاد خیری مهربانی بدون کلام توقع گذاشتن، من از ایشان سپاسگزاری میکنم و خیلی ممنونم از ایشان. از جناب امیر موسی هزاره، این شخصیت متواضع که در همه جلسات فرهنگی، در همه جلسات علمی حضور دارند و اینها را در فضای مجازی بازتاب و انعکاس میده، من از ایشان هم عمیقاً سپاسگزاری میکنم. یادم نمیره ما روزی که نهاد خیری مهربانی را افتتاح کردیم، ما روزی که اولین گام را برای ایجاد نهاد خیری مهربانی گذاشتیم، ما با سرچانده های مختلف، آجی صاحبای مختلف، متنفذین جامعه ما وارد مذاکره و گفتمان شدیم. من یادم میآید که در او روزها چقدر شک و شبهه علیه نهاد خیری مهربانی موجود بود. هیچ کسی را شما پیدا نمی‌توانستین که یک مقدار با دل گرم بیاید به ندای نهاد خیری مهربانی لبیک بگوید و مردم حق داشتند. به خاطر چی؟ به خاطر که اعتماد مردم سلب شده بود، به خاطر که اعتماد مردم ضربه خورده بود، به خاطر که اعتماد مردم چون شیشه هست و این شیشه مخدوش شده بود. شما اگر با افرادی دوچار شوید که اعتمادشان برای بارها ضربه خورده شده بود از بین رفته باشد، جلب اعتماد این گونه افراد کار دشوار است. بودن نهادهای قبل از نهاد خیری مهربانی که مردم را به نحو از آنها فریب داده بودند، اینها را بازی داده بودند، نهادهای ایجاد کردن و بالاخره بعد از دو سبای این نهادها گم شدند و تا هنوز از هیچ کدامشان معلومات ما در دست نداریم. از این رو در روزهای اولی که ما نهاد مهربانی را ایجاد کردیم این شک و شبهه موجود بود و امروز الحمدلله من میخوایم در 2 سالگی نهاد خیری مهربانی این نکته را بگویم که به حمدالله با شفافیت و صداقت و تعهد و دلسوزی که در نهاد خیری مهربانی موجود هست، امروز نهاد خیری مهربانی با سرخرویی تمام، با سرافرازی تمام در مقابل ملت و مردم ایستاده‌اند و میخواهد بگوید که آره ما کار ما همچنان ادامه دارد بدون از اینکه هیچ گونه ترفند و ریا و تظاهری که در او موجود باشد. و راز ماندگاری یک نهاد در اینجاست. خیلی کسا هست از من که بیشتر تجربه داره، او ماخنه شاید بالای 10 سال عمر کرده باشد در این جامعه، انجمن نجوای قلم شاید بالای 10 سال عمر کرده باشد در این جامعه، نهادهای سیاسی FDP و نمی‌فهمم احزاب دیگر بالای شاید 15-20 سال عمر کرده باشد در این جامعه. اینا بیشتر از من میفهمند. زنانی که در یک نهاد شما 7 تا مؤلف را داشته باشید به بقا و دوام اون نهاد شک نداشته باشید، اما اگر یکی از این مؤلفه ها را شما نداشته باشید، اون نهاد، اون مجتمع، اون ارگان، اون انجمن محکوم به زوال است و محکوم به سقوط است. شما مثلا این 7 تا نکته که در بقا یا جاودانگی یا راز جاودانگی یک نهاد اگر باشد شما توجه بکنید، صداقت و شفافیت و سلامت مالی، تعهد، دلسوزی، رهبری مؤثر و استفاده بهینه از منابع اگر شما اینه در یک نهاد داشته باشید، اون نهاد محکوم به سقوط و زوال نیست. اون میتونه برای مدت‌های طولانی همچنان استوار و پابرجا باقی بمانه
و هیچ گونه خدشه و خلل شما در او نتونیم پیدا بکنیم. از این راست که میخوایم بگویم ما این مؤلفه ها رو در نهاد خیریه مهربانی و قوتشان داریم. ما صداقت داریم در نهاد خیریه مهربانی. زمانی که او صداقت را که در چشمان و نیت خاصی مرزاخان کاکا من میبینم، زمانی که او صمیمیت و صداقت که من در آجیس معلم میبینم، زمانی که او صداقت در ماما سید رقوف و حاجی سید حقجو و شهیدزاده و حکمت و نفهم کسانی دیگه ما داریم، من شک نمی کنم که این افرادی که آمدن سنگبنای نهاد خیریه مهربانی رو گذاشتن چقدر انسان‌های صادق می باشد. از این رو حتی یک زمان فکر نمیتوانم بکنم که در ارکان و اساس نهاد خیریه مهربانی اندک تزلزل بیای ایجاد شود. از این بابت صداقت مهمترین اصل میتونه در یک ارگان باشد. همینطور شفافیت. شاید ما در طول 2 سال در نهاد خیریه مهربانی باید تقریبا در حدود 100 لک روپیه جمع کرده باشیم، توزیع کرده باشیم و کارهای خیلی دیگر هم کرده باشیم. ولی امروز به حمدالله و برکت شفافیتی که در نهاد خیریه مهربانی هست، حتی شک و شبهه و ظن و گمانی در داخل نهاد خیریه مهربانی به وجود نیامده است. از این رو شفافیت دومین اصل هست. سلامتی مالی به نحو زمانی که ما شفافیت گپ میزنیم، متاسفانه اولین چیزی که در ذهن انسان ها میآید شاید بخش مالی باشد. و شما خیلی تجربه دارید اکثر نهادها، اکثر انجمنها، اکثر ارگانها به خاطر نبود سلامت مالی سقوط کردند. اما در داخل نهاد خیریه مهربانی سلامت مالی و قوت خود موجود هست. ما یک روز نشده است که مؤسسین یا شورای مرکزی بنشینن با بخش مالی صحبت بکنن و کوچکترین شک و شبهه‌ای در آنجا موجود باشه. به خاطر چی؟ به خاطر که نهاد خیریه مهربانی بخش مالیشه در دست او کسایی هست که به حمدالله هم از نگاه مالی آدم‌های فوق‌العاده خوب هست و هم در واقع انسان‌های صادق و متعهد هست. از این رو سلامت مالی همچنان به عنوان یک نکته مهم در یک ارگان سازمان میتونه مهم تلقی شود. تعهدی که ما داریم و دلسوزی که ما داریم نمیشه و آدم گاهی وقتا مثالهای بیرون خود از خود این حلقه را بیاره و بعد رهبری مؤثر. شاید گاهی وقتا فکر بکنیم که در رهبری فقط کسایی بیای جای بگیره که یک مقدار سواد داشته باشد. من فکر نمی کنم که فقط یک ویژگی برای انسان ها مهم باشد که او بتونه خوب رهبری بکنه، او خوب بتونه مدیریت بکنه. برای دومین سال هست که حاجی سید حقجو خدا یارش باشد امروز متاسفانه در جلسه ما نیست. ایشان سواد آنچنانی ندارد ولی رهبری شدیداً مؤثر در نهاد خیریه مهربانی داشتند. امروز اگرچه ایشان نیست، نهاد خیریه مهربانی توسط 2 سرپرست رهبری می شود ولی ما هیچگاه نشده که حضور حاجی سید حقجو را به اصطلاح نتوانیم به اصطلاح او را در نظر نگیریم. انگار حی و حاضر است و انگار رهبری میکنه همچنان. بنابراین رهبری مؤثر در یک سازمان میتواند فوق‌العاده باشد در امر هدایت و مدیریت یک نهاد، یک سازمان و بالاخره استفاده بهینه از منابع است. گاهی وقتا در داخل دفتر به خاطر از اینکه یک بار بزرگوارا یک بوتل ایل را آورده بود و چایی که میکرد ایل داخل از او قاطی میکرد، ما جنجال کردیم در داخل دفتر. کدامیتان در داخل خانه پرسیدن آیا در داخل خانه هم شما چای با ایل میخورین همیشه؟ جواب گاهن منفی بوده. از او خاطر با کسانی که در دفتر بودن ما جنجال کردیم روی این اصل که دیگه به هیچ قیمت ایل نمیریم در داخل دفتر. چرا؟ به خاطر که این دقیقاً امو پولی است که فلانی آدم با معاش اندک کنار گذاشته است، آورده در دست شما قرار داده، شما امانتدار هستین تا اینکه به مستحقش برسانید، نه اینکه خدای نکرده یک زمان فکر اشتباهی به ذهن شما خطور بکنه و از این مال و منال شما سوء استفاده کنید. از این خاطر تاکید میکنم که استفاده درست و بهینه از منابع به عنوان رکن دیگری مهم میتونه
در یک سازمان در یک ارگان باشد. امیدوار هستم که همچنان نهاد خیریه مهربانی این چند تا مؤلفه را حفظ بکنن و برای سالیان طولانی در داخل این جامعه عمر بکنن تا بشود از این طریق گام‌های ولو اندک ولی اساسی برای اینکه فقرا کم شود، برای اینکه بی بضاعت‌ها دستش گرفته شود، به خاطر اینکه اولاد مردم شامل درس و بحث شوند. امیدوار هستم که باقی بمانه و این کارها شود. صحبت کوتاهمون و در آخر تشکری عمیق که دیگه دارم از کمیته برگزاری، دوستانی که در این روزا جد و جهد کردن، تلاش کردن، به خصوص دوست گرامی ما جناب استاد رویش در بخش کلیپ ها و مسائل دیگر زحمت کشیدن، جناب آقای اکبری صاحب، این دو بزرگوار در قسم مسئول دفتر ما هستند. انصافا در طول از یک هفته حداقل تلاش های فوق العاده فراوان را از خودشان دادن. من عمیقا از این کسا سپاسگزاری میکنم و خوب هست امروز ما از یک جماعتی که بیشترین کمک را در طول سال گذشته با نهاد خیریه مهربانی داشتن، من از اینها هم سپاسگزاری بکنم و شاکر باشم خداوند که ما همچون افرادهایی را در داخل جامعه ما داره. در اخیر دو بار چشمم به یکی از شخصیت‌های محقق تاریخ پژو خوردن، جناب اوهدی صاحب. بشاندم خیر مقدم عرض میکنم جلال اوهدی را. من سخنهای خود را در همینجا خاتمه میدهم. برنامه ما فوق العاده کوتاه هستند. من فکر کنم مدت بسیار کوتاهی مانده. دوستان ما باشد ما حتما برای شما یک چای نام تدارک دادیم. او چای را هم حتما بخوریم تا یک مقدار نمکگیر شویم و از چنگال نهاد خیریه مهربانی فرار نتوانیم. همگی شما را به خداوند میسپارم و السلام علیکم.